तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू या जान मेरी मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजू लगदा معمولا زنا میگن وقت ندارن. بعد تو میگی چون وقت نداری ناراحتی؟ جدی؟ از زنا خیلی تجربه داری. خب اگه دقت کنیم من یه شوهرم با 2 زن. دارم جدی میگم. باشه بگو چی میخوای؟ میخوام طرحمو دوباره شروع کنم. باشه دیگه چی؟ همینقدر کافی. زویا خبر داری؟ چی شده سبا؟ نه هیچی نیست. من بعداً میام. این سبا هم که بدون در زدن میاد تو. اومد صحنه رمانتیکمون خراب کرد. آروم باش عزیزم، مامانت داره میاد. زویا زودی بیا، نینی شیر میخواد. آروم مامان اومد. ببخشید مامان خیلی شرمنده. شبا به خاطر بچه همش بیداریم. هرچی به شاهرخ میگم نمیام گوش نمیده. آره شاهرخ به هم گفت که کمیسر تاکید کرده زن تو همراهت بیار. همه همکاراش میخوان ببیننت. خب برو دیگه دخترم. آخه مامان سمیر. نه نگران سمیر نباش، من هستم دیگه، خودم مراقبشم. تو عروسمی پس اینم نومه. مامان بزرگ نمیتونه از نوش مراقبت نکنه ها. مگه نه؟ کجا میخوای بری؟ خونه کمیسر، همه اونجا دعوتن برای شام. عمه همه با زنشون میان؟ همه آماده میشن میان؟ آره همه با زناشون میان، لباسای خوب و قشنگ میپوشن، تیپ میزنن میان. آهان خب اونجا جمع میشن چی کار میکنن؟ هیچی، فقط حرف میزنن، گپ میزنن در مورد خرید کردن، در مورد مد. آخرش هم همه شام میخورن و میرن خونه هاشون. همین؟ آره همین. بدینش به من مامان، الان میخوابونمش وگرنه شب اذیتتون میکنه. بگیرش مامان بیا گل پسرم عزیزم.
صبا داری چی کار میکنی؟ چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ خب یه چایی نمیتونم بریزم. من برات میریزم، اشکالی نداره. چرا اومدی تو آشپزخونه؟ به من بگو، خودم چایی درست میکنم. اگه میسوختی چی؟ خب اشکال نداره، درست شد. اینم از این. بفرما چاییت. بگیرش. خیلی خوب چایی درست میکنی یا؟ ممنونم. خواهش میکنم. داری چی کار میکنی؟ شاهرخ سر کار اومده، براش چایی میذارم. نه نیازی نیست. این چایو دارم برای اون میبرم. آره من برم. کجا داری میری خانم؟ چای تو آوردی؟ پس زویا کجاست؟ تو آشپزخونه است. نمیدونه من این موقع میرسم؟ مگه چیزی جدیدیه؟ هر روز میای دیگه. چای تو بخور. چطور شده؟ مثل همیشه عالیه. چای زویا که دیگه حرف نداره. چی شده صبا؟ زویا؟ زویا؟ زویا بیا دیگه. آخه چرا اینقدر طول میدی تا حاضر شی؟ بریم من حاضرم. چطور شده؟ عالی شدی. بریم. یه لحظه منم میام. منم میخوام با شماها بیام شام. یعنی چی؟ چطوری میتونی بیای؟ چرا نمیتونم بیام؟ مگه خوشگل نشدم؟ نه اینطوری نیست. نمیخوام چیزی بشنوم شاهرخ. وقتی میخوام بیام پس میخوام بیام. میخوام صبا لطفا سعی کن درک کنی. اونا فقط 2 نفر دعوت کردن. جدی؟ پس ما 2 بریم. 2 درست شد. زویا که همش باهات میاد. این دفعه نیاد که چیزی نمیشه. زویا تو خونه بمون باشه، ما داری میریم. بریم شاهرخ. ببین متوجه نیستی، اونجا فقط زن و شوهرها دعوتن. خب مگه من زنت نیستم؟ خوابم نمیومد. میدونم چرا خوابت نمیبره. ببین
من متاسفم. صبا امروز خیلی رفتار عجیبی داشت. بعضی وقتا اینقدر لج میکنه که چاره ای نداری جز این که حرفشو گوش کنی. اشکال نداره، درک میکنم. خب شام چطور بود؟ من که نرفتم. از کمیسر عذرخواهی کردم. اونجا همه تو رو به عنوان زنم میشناسن. نمیدونستم صبا رو چطوری معرفی کنم. پس با خودت کجا بردیش؟ همینطوری یه رستوران بردمش شام. چجوری قبول کرد؟ دلش میخواست بره خونه کمیسر. من بلدم چطور کنترلش کنم. اول حرفشو گوش میدم ولی آخرش کار خودمو میکنم. از بچگی میشناسمش، دختر داییمی. زنت هم هست. فقط یه نسبت باهات نداره. دو تا نسبت، دو تا مسئولیت داره. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم، آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. عمه اینو ببینین، من خوشگل شدم. ها آره صبا، امروز خیلی خوشگل شدی. راست میگین دیگه عزیز دل من، معلومه که راست میگم. خیلی ممنونم. میدونین چیه؟ مامان میگه دخترای متأهل باید به خودشون برسن. برای همین منم الان حاضر شدم. منم متأهلم دیگه، زویا هم همینطور. صبا دارواتو نخوردی؟ وای آره، یادم رفت بخورم. خب الان بخورم. بخور. من الان معلومه متأهلم؟ آره معلومه دخترم. سلام، اومدی؟ سلام. زویا کجاست؟ نمیدونم. باشه بگو یه فنجون چای برام بیاره. ببین امروز خودم چای درست کردم. چرا تو درست کردی؟ خب به فاضل میگفتی. چرا نمیتونم درست کنم؟
نه، منظورم این نبود. من به خاطر سلامتی خودت میگم. سلامتی؟ مگه من چمه؟ در مورد من چی فکر کردی هان؟ به خاطر سلامتی خودت دارم میگم. فکر کردی من مریضم؟ امروز به شاهرخ چایی که خودم درست کردم و میدم. خودم درست کردم. برو کنار. اینم چایی. تو درست کردی؟ سبا لطفا تو آشپزخونه نرو. خدمتکار برای اینه دیگه. رفتم برای چایی درست کنم. میگم تو آشپزخونه دیگه نرو. تازه برای سلامتیت خوب نیست. مگه من چمه؟ چرا همه نگران سلامتی منن؟ بابا روم همینطوری گفتم چی شد؟ باشه بیا چای بده. خودت درست کردی؟ چطور شدی؟ خیلی خوبه. سلام زویا، چطوری؟ یه کاری کن، یه فنجون چای خوبه دیگه هم همینجوری برای زویا هم بیار تا بفهمه چای خوب چیه. داری راست میگی؟ باشه الان میرم میارم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. نمیدونستم دروغم میگی. خب بعضی وقتا برای حفظ جونت باید دروغ بگی. اگه میگفتم چایش خوب نیست فنجون رو سرم میشکند. با کلی ذوق درست کرده بود. حرفت اشتباهه. چایش واقعا افتضاحه. بخور ببین. مامان کجاست؟ مامان باید دارو میخورد. شامشو زود خورد، الانم خوابیده. چی کار میکنی سبا؟ غذاتو درست بخور دیگه. غذات خیلی عالیه. دارم فکر میکنم آشپزو اخراج کنم. بعد همچین غذای خوبی چطوری میتونم غذای بدمزه اونو بخورم؟ از چیش خوشت اومده؟ اصلا خوشمزه نبود که. چطور میتونی اینو بگی سبا؟ من روز یه قاشقم نخوردی. من همچین غذایی رو نمیخوام. چه بوی گندی هم میده. معلوم نیست چی توش ریخته. سبا باید تو حرف بزنی. بلش کن. همین مدلیه. راحت غذاتو بخور. گفتم که این غذا رو نخور. این غذای خوبی نیست. غذاش خوب نیست میگم. زویا بلد نیست غذا بپزه. بلد نیست شاهرخ ببین من خیلی گشنمه. غذام که نخوردم. بیا بریم از بیرون برام غذا بگیر لطفاً دیگه. سبا آخه تو چت شده؟ نمیفهمی چی میگم؟ یا فقط حرفای زویا رو میفهمی؟ گفتم گشنمه. خب برو برام غذا بگیر بیار دیگه. پاشو برو. تا وقتی که زویا نشسته تو هم نمیری. بگو. شاهرخ
نمیفهمی. به خدا خیلی گشنمه. برو دیگه، برو برام یه چیزی بگیر. تو رو خدا صبا آروم بشین، غذا تا بخور. میدونم که ناراحتی به خاطر رفتار یه صبا اعصابت خورده. نه، من ناراحت نیستم، ولی نمیتونم رفتارشو درک کنم. چی رو درک نمی کنی؟ اون قبلا با من خیلی خوب بود، حتی خیلی صمیمی شده بود. از تو که میترسید میومد پیش من، ولی الان رفتارش عجیب شده. اصلا نمیفهمم برای چی با من اینجوری برخورد میکنه. ببین، تو نگران نباش. وضعیتش طوریه که رفتارش همش تغییر میکنه. ببین، من خودم یه مثالم. اولش با هم خیلی خوب بود، بعد از منم میترسید. الان دوباره با هم خوب شده. خودشم نمیتونه بفهمه که چه حالی داره. برای همین لطفاً غصه نخور. خودت میبینی چند روز دیگه با تو هم رفتارش خوب میشه. صبا، چیزی میخوای؟ صبا، چی شده؟ برو بیرون. خب بگو چی شده؟ چی میخوای؟ مگه نشنیدی چی گفتم؟ از اینجا برو بیرون. برو بیرون. یعنی چی؟ دارم واسه شاهرخ چایی درست میکنم. چایی درست میکنی؟ برای شاهرخ؟ حالا درست کن. چای درست کن. داری میسوزی؟ منم خیلی میسوزم. چی شده؟ چای درست کن. حالا چای درست کن. چی شده؟ چی کار میکنی؟ فلش کن. صبا، برو عقب. مگه دیوانه شدی؟ حالت خوبه؟ آی خدای من، چرا زودتر صدام نکردی؟ این چه کاریه کردی صبا؟ بیا زویا، بامشا کنار. شاهرخ، خفه شو. ببین چی میگم. ببخشید، خدا رو شکر به موقع رسیدم، وگرنه معلوم نیست چی کار میکرد. یکم بذار همینطوری بمونه. معلوم نیست صبا چه شده. تا حالا کسی ها اینطوری اذیت نکرده بود. فکر کنم باید با دکترش حرف بزنم. ببین، دیگه یکم بیشتر حواستو جمع کن. معلوم نیست دیگه چی کار کنه. سمیر رو هم بهش نده، بهش اعتباری نیست. نگران نباش، حواسم به همه چیه. اینم یه زخم کوچیکه، خوب میشه. شاهرخ، صبا آب کتری رو ریخته رو دستش. چی؟ آره پسرم، زود باش. خدا.
من قول داده بودم که هیچ وقت نمیذارم آسیبی ببینه. همه چی رو خراب کردم. چقدر بد دعواش کردم. این تو حال خودش نبود، ولی من باید خودم رو کنترل میکردم. قصه نخور شاهرخ، همه چی درست میشه. عصبانیتشو دیدم، نفرتشو خیلی دیدم، ولی نمیتونم تو این حال ببینمش. چی شده عزیز دلم؟ خب یه چیزی بگو بهم. برای چی اینجوری گریه میکنی؟ شاهرخ چیزی بهت گفته؟ مامانو خیلی بده، سویام خیلی بده، اینجا همه خیلی بدن. دیگه نمیخوام اینجا بمونم. بیا منو از اینجا ببر مامان. صبا، تو که میخواستی اونجا بمونی دختر. الان دیگه نمیخوام بمونم. خب مامان، من خیلی تنها شدم. تنها شدی؟ ببینم دخترم، عمه پیشته، شاهرخ پیشته، آخه دیگه چی میخوای تو؟ نه، همه برای زویان. اینا همشون برای زویان مامان. من هیچ کسی اینجا ندارم. مامان بیا منو ببر، لطفا بیا از اینجا منو ببر. چی شده عزیزم؟ حالت خوبه؟ میدونی مامان، دستم سوخته. دستت سوخته؟ صبا، چجوری دستتو سوزوندی تو؟ من خیلی درد دارم مامان. تو رو خدا بیا بگو که میای دنبالم ببری. مامان لطفا بیا، لطفا زود بیا مامان، لطفا من از اینجا ببر مامان، لطفا بیا. من که نفهمیدم. صبا کی به شما زنگ زد گفت بیاین اینجا؟ بعدم چرا؟ اون که اینجا خیلی خوشحاله. مامان من اینجا خوشحال نیستم، دیگه نمیخوام اینجا بمونم. چرا دخترم؟ تو که با میل و رضایت خودت اومدی اینجا هیچ کس از من خوشش نمیاد. همه فقط زویا رو دوست دارن، فقط زویا. مامان اونا نگاهم نمی کنن. من از شاهرخ همچین توقعی نداشتم خواهر. من برای این دست دخترمو گذاشتم تو دستش چون فکر میکردم اون ازش مراقبت میکنه، ولی اون باهاش از غریبه ها هم بدتر رفتار میکنه. فکر کنم بعد ازدواج دومش یادش رفته که صبا هم زنشه. واسه همین بود که بهت میگفتم، ولی تو به هیچ کدوم از حرفام گوش ندادی صبا. تو خودت گفتی زویا و شاهرخ ازدواج کنن، نتیجهش هم همین میشد دیگه عزیزم. ماما لطفا شوهرمو بهم پس بده، لطفا ماما، من شوهرمو میخوام، وگرنه میمیرم. نه این حرفا رو نزن دخترم. ماما دیگه ازش نمیترسم، ازش خوشم اومده ماما. نمیتونم بتونم زندگی کنم ماما. شاهرخو بهم بده لطفا. تو دور از چشم ما زن دوم گرفتی و ما چیزی نگفتیم، ولی اگه دخترمو اذیت کنی دیگه ساکت نمیمونم. من برای این پیش صبا نمیرم چون که
منو میبینه دست باچه میشه. تو همچین وضعیتی چیکار کنم؟ اینا همش بهونه است. اصل قضیه اینه که تو اونو هیچ وقت به عنوان زنت قبولش نکردی. فکرشم نمی کنی با این بی‌توجهیات اون چقدر آسیب میبینه. شاهرخ چقدر داغون میشه. ببین شاهرخ، صبا وضعیتش طوری نیست که بتونه آسیبای روحی یا اذیت رو تحمل کنه. منم نمیذارم بیشتر از این حقشو بخوری. برای همین بهتره با هر دو زنت. یعنی چی؟ یعنی اینکه باید تو همه ی حقوق صبا رو به عنوان همسرت بدی. خانم، آقا میگن بیاین بیرون. मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू लगदा जी मैं तेनू समझा कि ना तेरे बाजू. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. سلام علیکم. و علیکم السلام. بیا بشین دخترم. ببین دخترم، صبا تنها فرزند منه. ما هم برای این دادیمش به شاهرخ که حال روحیش بتونه بهتر بشه. بله، اینو میدونم. پس اینم میدونی که به خاطر تو شاهرخ نمیتونه برای صبا وقت بذاره، درسته؟ اینطوری حالش هم داره بدتر میشه. شاید هم داری از قصد از صبا دورش میکنی. اصلا اینطوری نیست. من هیچ وقت سعی نکردم صبا رو از شاهرخ دور کنم. بسه لازم نکرده جلوی من دروغ بگی. من همه چی رو میدونم. همه چی رو با چشمای خودم دیدم. چطور قبل از ازدواج دور بر شاهرخ میپلکیدی؟ لطفاً زنده‌ای، شما حق ندارین با زویا اینطوری حرف بزنین. وای آره، همه ی حقوق برای تویی. هر کاری دلت میخواد میکنی. این بحث هیچ فایده ای نداره نفیسه. هرچی که باید میشد شد. ببین دخترم، ما تو رو به عنوان زن شاهرخ قبول کردیم. ولی تو هم باید یه حقیقتی رو بپذیری. اونم اینه که شاهرخ مثل تو شوهر صبا هم هست. ما فقط اینو میخوایم که شاهرخ همونطوری با صبا رفتار کنه که با تو رفتار میکنه. دین ما هم میگه باید بین زنها حقوق و مساوات باشه. شاهرخ اگه صبا رو به عنوان زنش قبول کنه، تو که اعتراضی نداری نه؟ نه اصلا، من اعتراضی ندارم. بفرما. پس یه چیز مشخصه، شاهرخ باید هر روز پیشه هر دوتا زنش باشه. این قضیه هم از همین امروز شروع میشه.
صبحانه نمیخوری؟ نه میل ندارم. شاهزاده من چطوره؟ دیشب که اذیتت نکرد. کجا داری میری؟ میرم لباساتو بیارم. जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.